رستاخیز عیسی مسیح خداوند بر تک تک شما عزیزان تبریک میگم. مبارک خداوند باشید، باشه که در زندگی های ما آنچه که مرده، محبت، شادی، خوشی، سلامتی، ایمان، امید به نام عیسی مسیح رستاخیز کنه. آمین. رستاخیز فقط یک واقعه نیست برای ما مسیحیان، بلکه یک ایمان و باوریه که بر اساس اون ما زندگی میکنیم. خوشحالم که امروز میتونیم در واقع این رستاخیز رو با هم جشن بگیریم. اما میدونم که امروز خداوند میخواد از طریق این پیغام در زندگی های من و شما که سر قبرهایی نشستیم و ناله میکنیم، به نام عیسی مسیح این قبرها خالی بشه و شهادت بدیم که به راستی عیسی مسیح زنده است. بالفعل زنده است، در عمل زنده است. آمین. عزیزانی که از راه دور برنامه ها رو پیگیری میکنن، به خانه خداوند و به خانه پدریتون خوش آمدید. خوشحالیم که به هر حال با ما هستید و در واقع کلیسای خداوند در تمامی جهان یک بدنه. هر جای دنیا که باشیم، شرق، غرب، شمال، جنوب، هر جای دنیا که باشیم، همه متعلق به عیسی مسیح خداوند هستیم. آمین. پس خوشحالیم که شما نیز با ما هستیم. امروز توی قلبم هست که درباره قدرت رستاخیز با شما پیغامی رو در میون بذارم. نمیخوام فقط راجع به واقعه خود مسیح صحبت کنم، راجع به اینکه عیسی مسیح زنده است. پیغام ها زیاد شنیدید، در واقع موعظه ها زیاد شنیدید، خادمین خدا در تمام دنیا پیغام میارن درباره اینکه بله عیسی مسیح زنده است. دلیل میارم یک، دلیل میارم دو، دلیل میارم سه، که همه اینا هم کاملا کتاب مقدسی و خدا رو شکر فکر کنم خیلی از شما همه رو بلدید. اما امروز میخوام یه چیزی بیشتر از این یا ورای این با شما در میون بذارم، راجب اون قدرت عظیمی که عیسی را از مردگان برخیزانید، راجب اون قدرت عظیم با شما صحبت کنم. آمین. چرا که من و شما احتیاج به اون قدرت داریم و کلام خدا امروز به ما خواهد گفت که آن قدرتی که عیسی مسیح را از مردگان برخیزانید امروز هست که من و شما را با مسیح هم ارث بکنه. آمین. خدا را شکر برای این فرصتی که داریم تا کلام خدا رو با هم در میون بذاریم. وقتی راجع به مرگ صحبت میکنیم، مردم دنیا به سه دسته تقسیم میشن. عده‌ای که دوست ندارن بمیرن و تمام سعی و تلاششون میکنن به قول معروف معجون جوانی رو پیدا کنن، اون اکسیر جوانی رو پیدا کنن. الان دنیا در واقع به طوریه که دارن کشفیات و علم ژنتیک داره به یک سمت و سوی میره که به نوعی کمک کنه انسان نمیره، در واقع جلوی اون واقعه و لعنتی رو که به واسطه سقوط هست رو میخواد بگیره. و این فکرش با اینکه موفق نخواهند شد، اما این فکر وجود داره که انسان نمیره، گناه بکنه و نمیره. خب اما کلام خدا میگه مزد گناه موته و این اتفاق میفته. اما یک عده هستن در دنیا مرگ رو در واقع به این نوع نگاه میکنن که چه کار کنیم ما نمیریم، زندگی ابدی داشته باشیم، زندگی جاودان داشته باشیم، زندگی در واقع ادامه دار داشته باشیم. پس این یک گروه آدم ها هستن که از مرگ فراری هن و نمیخوان بمیرن. گروه دوم گروهی هستن که در واقع به نوعی میگن که ای کاش زود بمیرم، آرزوی مرگ میکنن تو دنیا، زندگی براشون سیاهه، به آخر خط رسیدن، دیگه بس دیگه، این همه مصیبت و بدبختی و درد و بلا، خودشون به استقبال مرگ میرن. به قول یه نفر میگه اگر مرگ گناه نبود تا الان 7 بار یه بلای سر خودم در آورده بودم و تمام کرده بودم، فقط از ترس خداست که این کار انجام نمیدم. و میدونید فکر کنم چی میگم، در واقع آدمهایی هستن که آرزوی مرگ رو میکنن. اما یه گروهی دیگه هستن که در واقع این وسط هستن، میگن که بله مرگ یک حقیقته، باید قبولش کنیم، چه خوشمون میاد چه خوشمون نمیاد، مرگ یک حقیقته و باید پذیرفتش. یک چیز رو میخوام به شما بگم و اون اینه که از آن مرگ حقیقت نیست. مرگ یک واقعیت هست اما حقیقت نیست، چرا که حیات حقیقته. آمین. فرق هست بین واقعیت و حقیقت. واقعیت اون چیزی که در دنیا وجود داره و مردم دارن روزانه باش سر کله میزنن، مثل بیماری. بیماری یک واقعیته اما شفا حقیقته. هر واقعیتی حقیقت نیست.
اما هر حقیقتی واقعیته. بدبختی یک واقعیته که تو دنیا داره مردم رو در واقع بیچاره میکنه، اما حقیقت شالوم خداست، سلامتی خداست. و خیلی از ما ایمانداران قبول کردیم که در واقع مرگ، بیماری، مصیبت، بدبختی، لعنت، این اقبال به قول معروف سیاه شده وجود داره، باید همین قبولش کرد. و این یک فریبه. آنچه که تو باید قبولش کنی حقیقت، نه واقعیت. آمین. و کلام خدا میگه حقیقت رو خواهید شناخت، حقیقت رو از اون بدبختی و مصیبت و درد و بلا آزاد خواهد کرد. آمین. حقیقت ما رو آزاد خواهد کرد، اما واقعیت ها در واقع ما رو به چنگال میکشه، به بدبختی تن میدیم، به مصیبت تن میدیم، به درد و شکست و باختن تن میدیم. خیلی از افراد تن دادن به باختن، یکی یکی دارن از دست میدن، دارن از دست میدن، از دست میدن و میگن آره انگار خدا بر ضد ماست، ما باید قبول کنم. یه حقیقته، حقیقت نیست، واقعیته. حقیقت شفای خداست، حقیقت سلامتی خداست، حقیقت آزادیه. آمین. حقیقت آزادیه، آزادی میاره. اگر توی زندگیت احساس میکنی در بند هستی، یه واقعیته، اما حقیقت را خواهی شناخت و حقیقت تو را آزاد خواهد کرد. آمین. آزاد خواهد کرد و ما باید حقیقت رو بشناسیم. و امروز میخوام در واقع راجع به این حقیقت قدرت عیسی، بله عیسی مسیح مرد، برای گناهکاران مرد، بله سه روز در قبر بود، یه واقعیته، اما اینجا پایان داستان نیست. حقیقت او را از مردگان برخیزانید. آمین. امروز میخوام راجع به این حقیقتی که اگر من و شما بشناسیمش در واقع زندگیمون عوض میشه. و باور کنید که زندگی ما نه فقط عوض میشه، زندگی هر کس که کنار من و تو قرار بگیره عوض خواهد شد. امروز راجع به این حقیقت میخوام با شما صحبت کنم و ببینیم که کلام خدا امروز چه چیز رو میخواد به ما بگه. میخوام با هم بریم به افسسیان باب 1 آیه 19 ببینیم اونجا چی صحبت میکنه درباره رستاخیز عیسی مسیح. بریم کتاب مقدسمون رو باز کنیم. افسسیان باب 1 آیه 19 پیغام پولس به افسسیان جالب اینه، میگه افسسیان ای ایمانداران، خدا رو شکر براتون، میبینم چه ایمان قشنگی دارید، میدونم چه ایمان درستی دارید، اما یه خبر میخوام به شما بدم. توی ایمان یه چیزی کم دارید شما. خیلی از ما ایمان داریم به عیسی مسیح، ایمان داریم به نجاتش، ایمان داریم حتی به رستاخیزش، ایمان داریم در واقع به کار عظیم خدا، ایمان داریم که افکار خدا برای ما سلامتی، خیلی ایمان داریم به خیلی چیزهای دیگه، اما انگار مثل کلیسای افسوس یه چیزی کم داریم. انگار این ایمان ما قدرت نداره، ایمان ما اون پاوری که باید داشته باشه نداره، ایمان ما اون دیناموسی که کلام خدا راجبه ای صحبت میکنه که کلمه دینامیت اونجا میاد، انگار ایمان ما اون پاور رو نداره، اون قدرتی که کلام خدا میگه اگه ایمان داشته باشه این کوه باید جابجا بشه، انگار نداره. ایمان دارم به آسمان، ایمان دارم بمیرم میرم پیش عیسی مسیح، ایمان دارم به آمرزش گناه، در واقع به صلیب عیسی مسیح ایمان دارم. آیا من و شما ایمان داریم به صلیب عیسی مسیح؟ آمین. اما یه خبری دارم به شما میدم. تو زندگی روحانیم یه چی رو من دقت کردم، تلویزیون باز میکنی راجع به صلیبه، رادیو باز میکنی راجع به صلیبه، مبشرا راجع به صلیب، آدمای افتاده راجع به صلیب، خواهر ناراحت نباش صلیب، برادر قصه نخور صلیب، گناه کردی صلیب، درد داری صلیب. صلیب انگار در واقع برای آدمای بیچاره و بدبخت و افتاده و درمانده که جالب همه این رو که هستن مسیحی هستن. اینقدر که ما صلیب رو میشناسیم که در واقع مرگ رو میشناسیم، قدرت رستاخیز عیسی مسیح رو نمیشناسیم. تمام زندگی ایمانداران و مسیحیان شده صلیب. گناه میکنم صلیب. بعضی موقع مثل کلیسای سنتی یه صلیب،
شما نگاه کن، معمولا زندگی های ما میخوای رازگاهان کنی. دقت کن، به ما یاد دادن وقتی میخوای رازگاهان کنی اولین کاری که باید بکنی چیه؟ برو توبه کن. اصلا خدا با توبه شروع میشه. یه ایماندار پیدا کن که بدون توبه بره پیش خدا. تمام زندگی ما حول و حوش توبه و گناه میچرخه. گناه توبه، گناه توبه، گناه صلیب، گناه صلیب، افتادن صلیب، به صلیب چسبیدیم. اما عزیزان، روی این صلیب مجسمه نیست. این صلیب مسیح را کشت، اما قدرت نداشت که او را در بر بگیره. این صلیب خالیه، چرا که عیسی مسیح در حقیقت زنده است. اینقدر که ما صلیب رو میشناسیم، تو بشارت ها راجع به صلیب عیسی مسیح برای ما مرد، تنها چیزی که در واقع راجع به قیام میگیم یک کلمه است. اگر غیر از این میگم شما به من بگید اشتباهه. فقط یه جمله کوتاه است. دو روز حرف میزنیم فقط یه جمله کوتاه. عیسی مسیح مرد، این برای گناهان، ما اینطور بودیم، مزد گناه موت فلان اینا، اما بعد از 3 روز زنده شد. بعد از 3 روز کسی هست که بیشتر از این بگه؟ دستو بکنه بالا بگه من بیشتر از این تو بشارت ها به مردم میگم. نمیگیم، درسته؟ فقط یه جمله کوتاه. بعد از 3 روز زنده شد. اما بعد از 3 روز، امروز میخوام بعد از 3 روز با شما صحبت کنم. تمام زندگی ما شده قبل از مرگ و مرگ، و بعضی مواقع فقط مرگ، که صلیب برای ما فقط یه چاره و یه راه حل برای چی؟ آمرزش گناهان، برای دردها و بدبختی هامون. اما ببینیم که کلام خدا در افسسیان باب 1 آیه 19 چی داره به این کلیسا میگه. در واقع باید بگیم که این رساله به افسسیان نیست، به ایرانیان و فارسی زبانان ایرانیه. خدا رو شکر ایمانه خیلی خوبی میارن، خدا داره کار عظیم انجام میده در میان ایرانی ها و فارسی زبان ها و تاجیک و افغان داره کار میکنه. یه زمانی بین ایرانی کار کردن اصلا فاجعه بود، البته الان فاجعه هست، اوکی؟ بعد میگفتیم خدا رو شکر خدا ایرانی ها رو خیلی عوض کرده. افغان ها، خدا الان بین افغان های عزیزم داره کار میکنه. خدا چنان داره اینا رو عوض میکنه که اصلا باورت نمیشه. ایمان هایی میارن، ملاقات هایی با خداوند دارن، یادم واقعا تعجب میکنه. و همینطور تاجیک ها، خدا داره کار میکنه، داره میره به سمت پاکستان، داره میره به سمت هند، از اون ور داره میره حتی کشورهای عربی. خدا داره کار عظیم انجام میده تو خاورمیانه. اما میخوام راجع به این آیه با شما صحبت کنم. میگه ای عزیزان، ای کلیسای ایرانی در دنیا، ای کلیسای فارسی زبان در دنیا، خوب گوش کنید. بیایید از قدرت بی نهایت عظیم او نسبت به ما که داریم آگاه باشیم. از قدرت بی نهایت عظیم او، آمین؟ با هم بگیم بی نهایت عظیم او آگاه شوید. این قدرت برخواسته از عمل نیرومند مقتدر خداست. به آن هنگام که او را از مردگان برخیزانید و در جایگاه آسمانی به دست راست خود نشانید. راجع به قدرت خدای پدر داره صحبت میکنه، که این قدرت خدای پدر، خوب گوش کنید، همون خدایی که تا 3 روز قبل ایلی ایلی لما سبقتنی، ای پدر چرا مرا ترک کردی، این پدر رو ترک نکرده. از قدرت بی نهایت عظیمش عیسی را که مرد به جهت گناهان ما، گناه نکرد ولی به جای ما گناه شد، از مردگان برخیزانید. میگه از این قدرت آگاه باشید. خب به من چه؟ خب اون رو زنده کرد، خدا رو شکر، شده دلیل ایمان من و تو دیگه، درسته؟ که خوشحالیم. اگر زنده نمیشد که اصلا امیدی نداشتیم، میشد مثل همه پیامبران، میشد مثل همه کسایی که در واقع آدمای خوب و معلمین خوب که در واقع بهش ایمان داشتم.
خب اینو ایمان داریم، آمین، عیسی مسیح زنده است. خب حالا بعد چیکار کنیم؟ اینکه قبول داریم، ما مشکلی نداریم با این موضوع. چرا باید مشکل داشته باشی؟ چرا پولس داری راجع به چی داری صحبت میکنی؟ ما که این قبولش داریم که این قدرت خدا بود که او را زنده کرد. پر راجع به چی صحبت میکنیم؟ ادامه بدیم. در جایگاه آسمانی نشانید. این نشانید جایگاهی که بالاتر از هر ریاست، هر قدرت، هر نیرو، هر حاکمیت، هر نامی، چه در این زمان، چه در زمان آینده ممکن است وجود داشته باشد. میگه او را برخیزانید، بالاتر از هر قدرت و ریاست و پادشاهی و نام و شخصیت و هویت و هر چیزی که این دنیا داره، الان و در آینده داره. میگه موافق همه اونها نشانید. تا اینجا آمین. اینم قبول داریم، مشکلی ما این نداریم. خب پولس باز این دلیل نشه که دارید به ما چی میخوای بگی؟ انگار یه چیزی تو میخوای به ما بگی یا لطفا رو بوسکنده به ما بگو چی میخوای به ما بگی؟ اینا که ما قبول داشتیم تو الان، چیز جدیدی نبود. قبلا هم تو رسالاتت تو رومیان راجبش صحبت کرده بودی، راجای دیگه جای دیگه صحبت کرده بودی. چی میخوای بگی؟ بریم باب 2 آیه 5. حالا که او در جایگاه آسمانی نشسته، ما نیز که در خطاهای خود مرده بودیم با مسیح زنده گردانید، زیرا که محض فیض نجات یافتیم، و با او برخیزانید و در جایگاه آسمانی در جایگاه عیسی مسیح نشانید. آمین. از این به بعد در واقع من و تو به عنوان یه ایماندار نه فقط باید به صلیب بچسبیم، زانو بزنیم، خدای منو ببخش ببخش ببخش، تمام زندگی ایماندار شده توبه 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 توبه. اما اون کجاست اون قدرت عظیم خدا که میگه اکنون ما را در جایگاه های آسمانی با او نشانید؟ آمین. نمیگه خواهد نشانید، اکنون نشانید. آمین. 2000 سال پیش نشانید، فعل در حال حاضره. همون چیزی که بهش گفت امروز تو با من در فردوس خواهی بود، یعنی هستی، وعده داره میده. در جایگاه آسمانی نشانید، کدوم جایگاه؟ همون جایگاهی که موافق تمامی قدرت‌ها، سلطنت‌ها، پادشاهی‌ها و هر نامی که بود در اون جایگاه نشانید. آمین. و من و تو به عنوان ایماندار میگه بیا از این قدرت عظیم خدا، بی نهایت عظیم خدا آگاه باش. چرا؟ چرا که اگر عیسی مسیح از مردگان برخیزانیده شد و ما رو که در گناهان مرده بودیم برخیزانید، امروز اون قدرت در زندگی من و تو حاضر، هر چیز مرده رو برخیزانید. آمین. و نه فقط برخیزانه که بگیم زندگی کنم یه زندگی آروم، نه، یاد نگیر به زندگی آروم، یاد نگیر به زندگی طبیعی. زندگی طبیعی مردم دنیا چی شده؟ فلانی مرد، طبیعیه. فلانی جدا شد، طبیعیه. فلانی رد شد، طبیعیه. فلانی برگردان، طبیعیه. تمام بدبختی های دنیا شده طبیعی. اما این طبیعی نیست. طبیعی چیه؟ به نام عیسی مسیح برای چی مفروجی؟ بلند شو، این یعنی طبیعی. آمین. مریضی برای چی؟ بلند شو. افسردگی برای چی؟ بلند شو. ای جان خسته من بلند شو. این طبیعی نیست، این غیر طبیعیه. طبیعی یعنی سلامتی و شالوم. آمین. من نمیتونم قدرت حیات بخش عیسی، رستاخیز عیسی رو قبول نکنم و چطوری میتونم یه آدم افتاده رو رستاخیز بدم؟ من و تو باید یاد بگیریم اگر چیزی در زندگی ما باید عوض بشه و رستاخیز بشه، از قدرت رستاخیز عیسی مسیح میاد. ما باید باور کنیم که زندگی ما فقط صلیب نیست. یه پا بذار جلوتر، خواهش بکنم خواهر برادرم، ای ایرانی، ای ایماندار، یه پا بذار اون ورتبه رو اونور صلیب، از قدرت عظیم خدا استفاده کن. ما همش یاد گرفتیم دفاعی، که دفاعی هم همیشه شکست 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 شکست. چقدر میخوام از قدرت خدا استفاده کنم، قدرت عظیم خدا. و پولس داره اینجا به این صحبت میکنه، ای عزیزان، ای ایماندار، از قدرت عظیم خدا. مرگ تنها قدرتیه که هیچ کس در مقابلش نمیتونه دوام بیاره. موافقید؟ اما یه قدرتی بیاد مرگ و بشکنه چی؟ مافوق مرگ عمل میکنه. آمین. و من و تو باید تو این ایمان باور کنم این قدرت چی بود. فقط یه معجزه نیست که بگیم معجزه است. اگه بگیم معجزه است که هست، میگیم خب فقط برای فلانی معجزه هست، برای من نیست. اما این معجزه برای من و تو هم هست. قدرت قیام عیسی مسیح، همان قدرت
که عیسی را از مردگان برخیزانید، امروز اون قدرت در من و تو کار میکنه. آمین. در من و تو کار میکنه و خدا ما را خوانده به این قدرت، قدرت رستاخیز، همون قدرتی که عیسی را برخیزانید امروز من و تو را تبدیل خواهد کرد. از این قدرت غافل نشید. همه ما یه جاهایی با شکستایی روبرو میشیم که واقعا کم میاریم. اما یه چی به شما بگم، آخر خط حتی اگر مرگ باشه، اون خدایی که بهش ایمان داری قدرتش موافق مرگه. شکست را قبول نکن، بدبختی رو قبول، این که من بدچانسم قبول. خیلی چیا تو زندگی میاد که دلایل واقعی بهت نشون میده. نگاه کن چشماتو وا کن. واقعیت چی میگه؟ واقعیت میگه چشماتو باز کن بشمارم برات. بعضی موقع دست کم میاریم، بابا پا بشماریم، انگشتای همسایه هم میگیریم میشماریم، اینقدر بدبختی زیاده. اینا واقعیته، اما حقیقت یه چیز دیگه است. حقیقت منو تو رو آزاد میکنه. مسیح با همین قدرت و با ایمان، با همین قدرت قبل از مرگش تمام کارهایی که میکرد با قدرت عظیم پدر بود. مسیح مطمئن بود که وقتی میمیره رستاخیز میکنه. وقتی به مرده ها فرمان میداد از قدرت بی نهایت عظیم پدر استفاده میکرد و اونها رو بلند میکرد. اما خوب گوش کنید، مسیح میگه همان گونه که من پدر مرا فرستاد، من شما را میفرستم. به همان دلیلی که پدر مرا فرستاد، من شما را میفرستم. پدر مسیح رو برای چی فرستاد؟ بریم جوابشو. اول یوحنا باب 3، رساله اول یوحنا باب 3 آیه 8. رساله اول یوحنا باب 3 آیه 8. پدر مسیح رو برای چی فرستاد؟ و مسیح من و تو رو برای چی میفرسته؟ خوب گوش کن. از همین رو پسر خدا آمد تا اعمال ابلیس رو باطل کند. آمین. اعمال ابلیس رو باطل کند. آمین. آمرزش گناهان آیا باطل کردن اعمال ابلیس نیست؟ شفای مریضان آیا باطل کردن اعمال ابلیس نیست؟ زنده کردن مردگان، چون میدونید مرگ ثمره گناه بود، آیا باطل کردن اعمال ابلیس نیست؟ تمام آنچه که عیسی میکرد باطل کردن اعمال ابلیس بود. آمین. و من شما را میفرستم که تمامی اعمال ابلیس را باطل کنید. آمین. باطل کنید. تو زندگی ما چقدر ابلیس کار کرده، چقدر شیطان کار کرده، افسردگی و یأس و ناامیدی و بدبختی و مصیبت و اعتیاد و جدایی و فقر و لعنت و شکست و همه اینها چیه؟ اعمال ابلیسه. چرا که کلام خدا میگه ضد اون اعمال افکار خدا برای ما افکار سلامتی، نبدی. بدی از خدا نیست، شالوم از خداست. پس اگر در زندگی من و تو اعمالی هست که شالوم نیست، سلامتی نیست، شادی نداره، امید نداره، قوت نداره، چیه؟ اعمال ابلیسه. کی باید باطل کنه؟ من و تو. به نام عیسی باطل کن.
بلند شو، از کدام قدرت استفاده کنم؟ زورم نمیرسه. همون قدرتی که عیسی را برخیزانید و تو را برخیزانید، به عیسی مسیح جایگاه داد، به تو جایگاه داد، از بالا فرمان بده. آمین. چرا که اونی که داری بهش فرمان میدی الان زیر پای توست. کلام خدا میگه بالاتر از هر ریاست، قدرت، سلطنت، پادشاهی، نام، بالا، از بالا فرمان میده به پایین. خیلی از ما زندگی ما اینطوریه، فقط مونده بگیم شیطان جون مادر رو دست از سرم بردار، تو رو خدا دست از دیوانم کردی، برو با یکی دیگه. فقط مونده التماس کنیم. کجا کلام خدا میگه مسیح التماس میکرد؟ حتی نمیگه پدر این دیو رو ردش کن بره، خودش فرمان میداد، دعا هم نمیکرد، برو گمشو بیرون، در این شخص جایی نداری، در این مکان جایی نداری، بدبختی تو زندگی من جایی نداری، بیماری در زندگی شخص جایی نداری، بدشانسی جایی نداری. ما چیزی به نام شانس نداریم. خیلی چیزها تو زندگی ما هست که من و تو باید باور کنم. قدرتش از کجا میاد؟ همون قدرتی که عیسی رو برخیزانید و من رو تو رو زنده کرد، به اون جایگاه داد و به من و تو جایگاه داد. اون قدرت امروز در من و تو هست. از قدرت بی نهایت عظیم خدا استفاده می کنم و به تو فرمان میدم. ای قدرت بدبختی و مصیبت، ای قدرت اعتیاد، ای قدرت لعنت فقر، به نام مسیح از زندگی من برو بیرون. تو هیچ حقی نداری، تو جایگاه نداری، این افکار سلامتی نیست، این بدبختیه. واقعیت از کجا آمدی نمیدونم، اما حقیقت میگه این جاش در زندگی تو نیست، در زندگی تو نیست، مال تو نیست، تو فرزند خدایی. من و تو باید زندگیم و تفکرمون رو عوض کنیم. فقط به صلیب نچسب، شدیم مسیحای صلیبی، کافیه دیگه خودمون آویزون بشیم بهش. باور کنن ولمون کنن، خودمون آویزونیم به این صلیبه. دقت کردی؟ یا اینطوری آویزونیم بهش یا اونطوری آویزونیم. اما عیسی مسیح از صلیب رستاخیز کرد، او زنده است. بیا از صلیب عبور کن. صلیب برای چیه؟ صلیب یعنی ایستادن در جایگاه اصلید. صلیب یعنی که اگر چیزی هست، خطایی هست، خداوند رو بر من گناهکار رحم کن، میخوام برگردم سر کارم. سر کار چیه؟ جایگاه اقتدارت. آمین. دیدی کارگر یه کار بدی میکنه، به هر دلیلی احساس میکنه آه که کار من بد بوده، درست نیست، سر کارم درست کار نکردم، اینو زدم، اینو زدم، خطا کردم، میره چی کار میکنه؟ به صاحبکار چی میگه؟ میگه من اشتباه کردم، میخوام برگردم. اینقدر نمیگید که همین بیکاریم بابا. بگیم میخوام برم برگردم سر جام. آمین. میخوام برگردم سر جام. صلیب فقط برای اینه، مجوز میگیرم برگردم سر جام. این اون چیزیه که خدا ما رو براش فراخوانده. زندگی ما به صلیب خلاصه نشه. بعد از صلیب داستان ادامه دارد، داستان ادامه دارد. و برای من و شما کتاب اعمال رسولان بعد از صلیبه، تمام آیات و معجزات خدا بعد از صلیبه. بعد از صلیب، تا صلیب کار عیسی بود، بعد از صلیب کار من و شما شروع میشه. آمین. ما دست پای خدا رو زمین هستیم و باید با این ایمان زندگی بکنیم. از قدرت بی نهایت عظیم خدا در خود، در خود آگاه باش. اونی که تو رو از مردگان برخیزانید، از گناه و لعنت گناه رهانید، فقط نبخشیدت که بهت بگه برو دیگه گناه نکن. اون واژه‌ای بود که عیسی مسیح به اون زن گفت برو دیگه گناه نکن. بعضی ها میگن که این زن همون مریم مجدلی است. اگر ما قبول کنیم که اون مریم مجدلیه بود که گرفته بودنش به هر دلیلی و گفت برو دیگه گناه نکن، پا برم چه کار کنم؟ بیا دنبال من تا کاره عظیم بکنی. آمین. گناه نکنم چه کار کنم؟ ملکوت خدا پر از کاری که باید انجام بدیم، پادشاهی خدا پر از کاری که باید انجام بدیم. به همین دلیل بعد از صلیب داستان ادامه دارد. قبر خالی چی داره میگه؟
مسیح خیلی کار داره، وقت نداره تو قبر بخوابه. آمین. من و شما چی؟ خدا خیلی با ما کار داره. وقت نداریم بشیم سر قبرامون گریه و زاری بکنیم، مصیبت هی بزنیم تو سر خودمون، ناامیدی و درد برای خودمون و خانواده هامون و اطرافیانمون. و مثلا تو ایران اینقدر خبرهای بد میاد، تلفن که زنگ میزنه قلبت میریزه، دیدی؟ اصلا دلشوره میگیری، این زنگ مال ایرانه، خدای به خیر بگذارم، انگار مثلا چه میدونم فرشته مرگ اومده مثلا. اصلا درسته؟ یا اصلا خبر از ایران یه خبر خوب نمیاد. حالا جالب، خوبش شمایید که به شما زنگ میزنن، که شما یه عقلی، یه چاره، یه حرف قشنگی بهشون بدید، امید داشته باشن. ولی خدا رو شکر جای قدرت رستاخیز در من و شما هست، خودشون هم میدونن. جالب، یه نفر به من میگفت آره رفتی کافر شدی. خیلی بعد آدم رفته خودشو بفروشه، دین فروشی میکنه، درستی با خود این کارو میکنه، میگه ای چی کرد اینا. میگه ما هم بهش میگفتیم اوکی یه ذره باش حرف میزنیم، اونها تیکشو میپرن به ما. میگه هر با حرف میزنیم تیکشو آخر کار میپرن. خیلی قشنگه، اما اینطوری هم نیستا، مثل بامشاد بود حرف میزدیم. میگه یه روز زنگ زد، گفتیم آره دوباره یه چیز رو چهار بار میکنم. گفت چطوری دایی؟ گفتیم داره شای خوبی، تو چطوری؟ حالم خیلی خرابه، میشه برام دعا کنی؟ گفتم تو میدونی به نام عیسی؟ میگه میدونم، با خانم همون عیسی بگو، من خودم هر کاری کردیم این برای بچه های محل اصلا هیچ کاری برای ما نکردن، هر چی پول داشتیم ریختیم داخلشون، هیچ خبری نبود. اوکی؟ بعد خودم تعریف میگم، من کلی میخندم، به نام همون عیسی که قبولش داری برای ما دعا کن. میگفتم بیا با هم دعا کنیم. نه خود دعا کن. گفت بیا با هم دعا بکنیم. میگه برای اولین وقتی براش دعا کردم، اولین بار تو زبون این آمین در اومد، اما یه آمینی بود که احساس کردم از وجودش داره میاد. میگه این آمینی که این گفت، برای دردهاش دعا کردم، برای بدبختیاش، اما مهمتر از همه ای عیسی زنده اینو ملاقاتش کن. میگه بعد از این چند روز شد به من زنگ زد، دایی دمت گرم، دم عیساتون گرم، خیلی باحال بود، چه کردی تو با من؟ گفت من نکردم، عیسی مسیح کرد، خیلی باحاله، من چی کار کنم؟ گفتم میخوای یک کتابی یه چی به دستت برسونم؟ آره دایی یه جور بفرست کسی نفهمه. گفت نه یه جور میفرستم کسی نفهمه، نگران نباش. الان این دایی ایمان داره، دایی ما ایمان داره، چون کار خدا اینه که اگه عیسی زنده است ملاقات میکنه و از طریق من و شما ملاقات میکنه. خدا ما رو تو رو خوانده، دستهای خدا رو زمین باشیم، پاهای خدا رو زمین باشیم، زبان خدا رو زمین باشیم. عیسی مسیح بعد از قیام هیچ معجزه انجام نداد، هیچ جای، نه اناجیل، نه اعمال رسولان، نه رسالات نیامده که عیسی مسیح معجزه ای انجام داد. میدونی چرا؟ چه گفت کار من تمام شد، نوبت شماست. پس چه کار کرد؟ میگه فقط ملاقات کرد. امروز عیسی داره ملاقات میکنه، فارسی زبان ها رو، دو مردم دنیا رو داره ملاقات میکنه، کارش همچنان ملاقاته. کار منو چیه؟ به قدرت نام عیسی مسیح، همان قدرتی که عیسی رو از مردگان برخیزانید، ملکوت و پادشاهی خدا جلو بره. آمین. در زبان، در حضور، در کلامت برای آنانی که افتادهن در واقع قوت بلند شدن باش، برای آنانی که ناامیدن قوت امید باش، برای آنانی که غمگینن تسلی باش، برای آنانی که دردمندن و مریضن دلیل شفا باش. آمین. وقتی کتاب اعمال رسولان میخونیم، تمام اناجیل و در واقع مقداری از اعمال رسولان فقط صحبت چیه؟ شاگردان عیسی، شاگردان عیسی، شاگردان عیسی، شاگردان عیسی. جالب شما بگم از یه بابی به بعد ما با یه واژه‌ای برای اولین بار روبرو میشیم و اون واژه اینه، و اولین بار بود که شاگردان عیسی را مسیحی خواندن. پس قبلش چی میگفتن؟ مسیحی یعنی چی؟ یعنی شبیه عیسی، متعلق به عیسی، همچون عیسی، اومده از عیسی.
دیدید وقتی میگه بچه کجایی؟ میگه کاکو بچه شیرازم. من تهرانیم. اینطوری میگن؟ نه یه جمعه تهرانیم. یعنی چی؟ از کجا اومدم؟ مشهدی هم هستم. دیدم مشهدی داره نگاه میکنه. یعنی از اومدم از مشهد. مال متولد شده از اونجا. جالبه شما بگم خدا در مشهد داره کولاک میکنه. ایماندار اصلا عجیب. با اینکه خیلی یواش باهاشون میریم جلو که ببینیم، ولی خدا عجیب کار میکنه تو این شهر. کلا تو شهرهای مذهبی، تو شیراز که عجیب، تو اصفهان واو، اصلا اصفهان باور نمیکنه خدا چطوری داره کار میکنه. تو که مردم عاشق خدا هستن ولی راه اشتباه رفته بودن. خدا داره ملاقات میکنه. از کجا اومدی؟ از اونجا. متولد شده از اونجا هم. مال اونجا هستم. برای اولین بار اینا کیان؟ اینا از مسیح اومدن. مال مسیح هم. متولد شده در مسیح هم. همچون مسیح هم. به این فرم میگفتم گفت آره من یزدی هم. گفتم یه ذره یزدی حرف بزن. گفتم یه ذره یزدی حرف بزن. بعد شروع کرد یزدی حرف زدن. اوکی؟ گفتم الان میشه فهمید تو یزدی. بیام به نام مسیح وقتی حرف میزنی میگه آها حالا فهمیدم مسیح هستی. هر شهری یه خصوصیاتی دارن. اصفهانیا ناز ناز، شیرازیا وای وای، ترانیا ناش ناش. وقتی مسیحی ها قدرت عظیم خدا و یه نشانی داشته باشیم و این نشان از قدرت بی نهایت عظیم خدا در ما، در تو، در خود. میگی عظیم خدا در خود، در تو، بیرون نه. این قدرت اینجاست. فکر کنید پولس چرا میگه اونی که در ماست قدرتش بالاتر از اونی که در این دنیاست. آمین. چون قدرت در منه، در تو، در فرزندان خداست. این قدرت حیات میده. به این قدرت بایست و اعمال ابلیس رو باطل کن. تو زندگی، تو افکار، تو رفتارات، تو شخصیتت. ما دائم نشستیم خدایا یک کاری بکن، خدایا یک کاری بکن. خدا میگه که لطفا بلند شو، از اون قدرت عظیم من در درونت استفاده. آمین. داوود یه جایی از این قدرت عظیم استفاده میکنه. درسته عهد عتیقه، اما یه نمونه و سایه از مسیحه. وقتی خسته خاطر ناامید درمانده است، نمیگه خدای به من امید بده. بلند میشه ای جان من، ای جان خسته من، ای جان درمانده من، ای جان آویزون من. دیدی بعضی ما آقا آویزون میشیم؟ اون خرسره دیدی تو یوتیوب گذاشته میگه روز دوشنبه میره سر کار، خودش میکشه رو زمین میخواد بره سر کار. خیلی باحال ببینیدش. بعضی مواقع ما زندگی های ایمانیمون فقط سینه خیز رفتنه. کجاست بیستی بگی روح خدا بر من است، من رو مس کرد. آمین. من رو مس کرده، تو رو مس کرده، بچه هاشو مس کرده. بیست تو جایگاهت، بیست سر جاهت. باور از تو، قدرت عظیم خدا از بالا، از درون، از روح خدا. مسیح ما را به این نوع زندگی دعوت کرده، این نوع زندگی. بعضی مواقع میگیم که آره من اون قدرت رو ندارم، اون توانایی رو ندارم، ایمان من خیلی کوچیکه، من هنوز خیلی کار دارم. خدا رو شکر برای خواهر فلانی، خدا رو شکر برای برادر فلانی. چقدر قشنگ دعا میکنه دیدی اصلا.
همه ما یه جورایی درگیر خودمون هستیم. اگر من و تو قدرت داریم، پس یه قدرت عظیم خدا به درد من و تو نمیخوره. قدرت خدا در ضعف‌های ما نمایان میشه. آمین. تو چی داری؟ هیچی نگو. چی داری؟ باور کن هیچی نه. چی داری؟ یه ذره. چقدر؟ دو تا نون و ماهی هست؟ میشه باش 5000 نفر رو سیر کرد. آمین. آخه من بچه‌ام، اتفاقا خیلی خوبه. ببینم تو برمار بچه چی داری؟ من سیگو برو ببین از این مردم کی چی داره. دو تا نون و ماهی. چند تا ماهی. یا میتونیم بگیم غیر ممکنه، یا میتونیم بخندیم یا گریه کنیم، نه نمیخوام، نمیدم، برای چی؟ چراغی که به خونه رواست به مسجد حرومه، برای خودم. هر کدوم میتونیم یه درون رفتار. میتونیم مثل بچه هم بگیم باشه اندکه، اما اعتماد میکنم به خدا. میتونم سوال کنم برای چی میخوای؟ پتروس اینو میگه خداوند گفته. میخواد، ما خودمونم نمیدونیم، گفته این مردم گرسنه است. من باور کنین وقتی بچه میداد براش خیلی هیجان‌آور، واو میخواد با نونمایی من دنیا رو سیر کنی، 5000 نفر رو سیر کنه، کول. دیدی بچه‌ها چطوریان، چقدر هیجان دارن. حتما رفته یه جایی ایستاده ببینه حالا چه اتفاقی میفته. چی دیگه برای چی میگه مثل بچه‌ها باشی ساده دل؟ تو بچه‌ها نمیخندن، مسخره نمیکنن، فقط منتظره که ببینه. باور کن اوکی، خیلی هیجان انگیز، نگاه کنم ببینم چه اتفاقی میخواد بیفته. باور کنی بعضی موقع میگی دو تا نونا و چند تا ماهی هم ندارم. میگه چقدر؟ بنده یه دوم ماهی داری؟ یه فلس ماهی چی؟ خدایی که با دو تا نون و چند تا ماهی 5000 نفر سیر میکنه اصلا احتیاج به اون نداره. دنبال یه بهونه میگرده که تو هم شریک معجزه‌اش بکنه. آمین. دنبال یه بهونه میگرده که بگه چی؟ چند پیش رفته بودم با پسرم بیرون، گفت آه میشه چی برام بگیری؟ گفتم چقدر پول داری؟ گفت هیچی. گفتم هیچی؟ گفت هیچ. گفتم نمیشه که اینطوری، عادتش دادم. بعد حسب اتفاق اومدن دنبال یه بهانه بودیم بگیم نه نمیشه. یه دفعه همین تو جیبش نگاه گفت اینقدر دارم. دیدم 2 سنتی معلومه از کجا افتاده بود. گفت بیا اینقدر دارم. اوکی؟ گفتم که اوکی. خواستم نبهش بگم، خدا گفت ازش قبول کن. چون که خدا با ما همین کار میکنه. میگه دوستان بده. بعد جالب خوشحاله. اومده خونه. رفتم خریدم. 2 سنت دادی با چی خریدی بچه؟ همه رو بابا بیچاره داده. ولی خدا قبول میکنه. میگه اوکی. 2 سنت رو به من بده. چون چیزی که برش میگیری خیلی بزرگ. و خدا میخواد بگه باور، ایمان داشته باش. ولی 2 سنت هم بده. چیزی تو خرید که تأثیر نداره بود 2 سنت. اما خدا دستش باز میشه برای معجزه کردن. خیلی از ما میخوام برکت بگیریم. باور کن. همه کسی هست اینجا برکت نخواد؟ لطفا بعد جلسه بیاد من براش دعا کنم، بگم من برای دعا میکنم برکت رو بگیر بده به بقیه. تو که نمیخوای دیگه، ولی من برای دعا میکنم میگیری بعد میدیمش به بقیه. ولی قول بده زیرش در نری. شما تصور کن من چیزی میخوام، میام به برادرم میگم که میشه به من یه چی بدی؟ میگه چی میخوای؟ هر چی. میگه خب چرا دست بستی؟ میگه خب بده. میگه خب دست باز کن بگیر. نه همینطوری بده. میگه خب چطور میخوای بگیر با این؟ تا باز نکنی چیزی نره. چیزی جاله. ما اینطوری به حضور خدا میریم. خدا میگه دست باز کن. روم نمیشه. میگه چی داری؟ هیچی. نگو هیچی. یه چی داری؟ چقدر داری؟ هیچی. گفتم هیچی نگو. چقدر داری؟ 1 سنت. آها آفرین بدش. حالا چی میخوای؟ آمین؟
وقتی میده میگه حالا چی میخوای؟ با هیچی هیچی درو میکنی، اما با یک سن، خوب گوش کن، با یک سن 5000 نفر خدا میتونه کار بکنه. چون معجزه به داشته من و تو نیست، به ایمان من و توه. آمین. به میزان داشته هامون نیست، به ایمان ماست که با ایمان چطوری میخوام برخورد بکنم به این موضوع. چون که قدرت بی نهایت عظیم خدا میخواد در ما از طریق من و شما در دنیا کار کنه. آمین. دعا بکن. وقتی دعا میکنی به خداوند میخوام از این قدرت بی نهایت عظیمت در کلمات من جاری کنی. میخوام برای این فقط برای شفا دعا کنم. میخوام از این قدرت بی نهایت عظیم من، مگه کلام خدا نمیگه خدا دنیا رو به زبان خلق کرد، گفت و شد. چرا؟ چون در درون خدا اون قدرت در کلام جاریه، و اگر کلامی جاری میشه در کلامت قدرت هست. اعلام کن با ایمان، خدایا قدرت بی نهایت عظیم تو در درون من جاری بشه. نه در من حیات بیاد، چشمه های آب حیات بره بقیه رو سیر بکنه. آمین. فقط درمانده گرفتن نباشیم، خدا به ما بده که بتونیم به دیگرانم بدیم. یه چی به شما میگم، میخوام یه رمز موفقیت به شما بگم. همه بیدار شد. چی میخوای بگی؟ هرچی من و تو میخوایم نیاز ماست، اوکیه، خودم باش مشکل نداره. ولی چرا با اینکه اوکی خودم باش مشکل نداره دعا میکنی معمولا یا نمیاد، خیلی دیر میاد، یا اون اندازه‌ای که میخوایم نیست؟ درسته؟ یا نمیاد یا دیر میاد یا اون مقداری که میخوایم نیست. به ندرت کسی میاد میگه گفتم شد، خدا داد بیشترم داد. بیاد یه رمزی به شما بگم. خدای به اندازه‌ای به من نده که نیاز هامو برآورده کنم، به اندازه به من بده که نیاز بغلسی هامو برآورده کنم. اون موقع ببین میگه واو، این فقط مصرفی نیست، این دنبال پادشاهی منه. به همین دلیل میگه اول به فکر پادشاهی من باش، تمام نیازاتو من برآورده میکنم. آمین. نیازتی که میده هیچی، میگه حالا این که نیاز خودت بود، حالا برای پادشاهی هیچی نداری، میگه نه اونم بهت میدم، نیازتو بهت میدم، برای پادشاهی هم برو. دیدی پدر رو بعضی مواقع میگه بیا اینو بگی، برو برای خودت چیز بخر، بقیهش هم برو اینو بگیر. درسته؟ یه تیکه برای خودت میده، بقیهش هم اون چیزی که میخواد ازت میگه برو بگیر. نمیده پول بهت بده میگه برو بخر، خب از چیزی تشمون برو این کار انجام بده. خدای ما خداییه که قول داده کارگراشو گرسنه نمیذاره، کسی که به فکر ملکوتشه حمایت میکنه. پس بیاییم، میگه افسسیان آگاه باشید. قوم من چرا ندارن؟ چرا در هلاکتن؟ میگه از عدم معرفت، از عدم شناخت. ایمان داریم به آسمان، ایمان داریم به بخشش، ایمان داریم که میریم بهش، اما ایمانی که روی زمین قدرت عظیم خدا رو جاری کنه. در امروز به نام مسیح در این روز رستاخیز در زندگی من و شما جاری شود. آمین. که از این به بعد به نام عیسی واقعا خودمون رستاخیز کنیم. به نام مسیح لحظه‌ای به صلیب بیشتر نچسبی، ما بقیش زندگی بعد از صلیب شروع کنی. یه اشتباه میکنم صلیب تمام شد رفت، دو دقیقه. من نمیدونم شما چقدر برای یه گناه توبه میکنید. بعضی موقع صلیبا آویز سویده شده هستن، دیگه لیس میزنن صلیبو دیگه. بابا ولش کنی صلیبو، هر کاری کردی توبه کن، بلند شو برو به کار زندگیت برس در مسیح. آمین. بلند شو برو. ما یاد گرفتیم نه. یه شخصی میگفت یه رویای دیدم، یه خطایی کرده بودم، مسیر رو دیدم، تا دیدمش از خجالت افتادم زمین.
میگه شروع کردم پاهاشو بوس کردم، بعد نگاه کردم دیدم عطری ندارم بشکنم بریزم رو پاهاش. مردم بود، میگه موهام بلند نبود یادم بیاد مثلا موهاشو با پاهام پاک کنم. میگه همینطور به هر حال رو پاهاش افتاده بودم، بعد میگه رداشو گرفتم، میگم تو داشتم رداشو میکشیدم پایین، خدای من رو ببخش. میگه دست گذاشت رو سرم، گفت پرزم بلند شو. نه خدای من غلط کردم، گفت بلند شد. میگه بار سوم، نه خدای من لیاقتم، گفت بلند شو بهت میگم. میگه بعد بلند شدم تو رویا، دستمو گرفت گفت سرتو کن بالا، تمام شد. میگه چشم، گفت چشمتو باز کن. تو چشمام نگاه کنم، میگه چشمام که نگاه زندگی میاد دفعه ایچو شد. گفت تو چشمام نگاه کنم، تمام شد، تمام شد، تمام شد. آمین. تمام شد. بس دیگه، اینقدر صلیب نچسب، چون که بعد از صلیب از قدرت بی نهایت عظیم خدا در زندگی من و تو زندگی کنیم. آمین. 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 این خدا رو که قدرت بی نهایت عظیمش رو در مسیح عیسی به من داده، شایسته احترام و جلاله. آمین. آمین. هللویا. آمین. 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 باشه به نام مسیح، قبری تو زندگی ما نباشه که پر باشه. قبرها به نام عیسی مسیح خالی بشه. هر چی که هست تو زندگی ما شروع کن، دعا کن، به ایمان دعا کن، از قدرت عظیم خدا استفاده کن. قبر خالی و کسی سرش دیدی یه ضرب و مثل هست، میگه این قبری که سرش چی میکنی؟ مرده توش؟ آمین. قبر خالی سرش گریه نداره. خاطر ما در مسیحیت گریه برای اینا نداریم. خدا من خداوند شادیه. آمین. خدای قوت، خدای امیده. خدا را شکر برای وجودتون و برای این فرصتی که داشتیم از رستاخیز عیسی مسیح بشنویم، از قدرت عظیم خدا بشنویم، از اینکه از صلیب عبور کنیم و از در واقع زندگی مسیحی رو تجربه کنیم. آمین. خدا را شکر برای وجود. میخوام دعا بکنم و نه فقط عید نوروز مبارک شما باشه و به این بهار در واقع زندگی شما رو بهاری کنه، بلکه زیباییش به اینه که دنیا فقط زنده نمیشه، عیسی مسیح در واقع سالگردش اینه که از مردگان برخیزانیده شده و ما با اون نیز برخیزانیده شدیم و در جایگاه آسمانی نشستیم. یه اعلان کوتاه، این که امروز میز مشاوره نداریم. اگر اجازه بدید میز مشاوره نداشته باشیم، ولی پذیرایی داریم. یا مشاور زمانی میگیم پذیرایی نداریم. اوکی. ولی پذیرایی داریم. عزیزان محبت کردن، ساندویچ هایی رو درست کردن. خب که به خاطر امکانات نداشتیم که بخوایم بشینیم، ساندویچ درست کردن توی پاکت های مخصوص و مرتب، خیلی باحاله. من یه ذره خوردم، خوشمزه بود. اوکی. و اول مادرها و پدرهایی که با بچه اومدن، طبیعتا میدونی ایرانی ها البته قدیما میگفتن گوشت مال پدره، مخ میگفتن مال پدره، زبون مال پدره. خب هرچی پاچه و سیرابی اینا بود مال بچه ها بود برام، تا در این چیزیش میموند برحال. ولی ما در مسیح اول بچه ها رو، خب اونایی که بچه دارن میتونن در ابتدا بگیرن. حالا همه دنبال یه بچه میگردن پیگیرنش ببرنش با خودش. اوکی. نه بچه های خودتون ببرید. خب این عزیزان اولین کسایی هستن که در خروجی، خب نوشابه ها رو هم دوزه گرفتیم که نریزه، قشنگ بتونید یه قوطی با خودتون ببرید. فان نداره، خوشحال نشید. آقا میخندین، منم میدونم چی بهم میگین دیگه، به هر حال من از جنس شما هم دیگه. اوکی. و پایین یه میز هست که میتونید به هر حال اونجا اگه دوست داشتید بیستید دور هم میل بفرمایید، اگرم نمیتونید با خودتون ببرید هیچ ایرادی نداره. اوکی. سفره خداوند، سفره پدرتونه، مال پدرتون هم هست. خب به هیچ کس هم کسی بدهی نداره. خدا رو شکر باشه که در سفره خدا هم بزرگ بشیم. آمین. و مبارک خدا هست، چون که سفره که مال خداست مبارک هم هست، خوردنش هم مبارک خواهد بود.
و به همین دلیل درب ورودی به شما خواهند داد، میتونید سالن رو اینجا رو ترک کنیم و به سالن پایین بریم برای در واقع پذیرایی. با کمبود امکاناتمون ما رو ببخشید. میخوام سرپا بایستیم و با هم دعای برکت بکنیم و شکرگزاری کنیم برای در واقع این شامی که از خداونده. شکرگزاریم خداوند را به نام مسیح، صاحب ما، آقای ما، خداوند ما، ولی ما، حکم ما، پادشاه ما، شاهزاده صلح و سلامتی بر زندگی ما. حاکمیت و اقتدار تو رو بر زندگیمون اعلام میکنیم، بر زندگی خودمون و خانوادمون، بر کارمون، بر تحصیلمون، بر مکانی که زندگی میکنیم، حتی بر همسایه هامون، بر ورود و خروجمون، بر انبارهای خانمون، بر میزمون و سفرمون. خداوند حاکمیت تو، پادشاهی تو و محبت و فیض تو رو اعلام میکنیم. شکرگزاریم خداوند برای آنچه که در خانه تو هست. خداوند تو گفتی هدایایی که میارید یا دهیکایی که میدید اجازه بدید در خانه من خوراک باشه، هم خوراک روحانی هم خوراک جسمانی، که در خانه من چیزی کم نباشه. شکرگزاریم خداوند که هست و میتونیم سر سفره تو بخوریم. میخوایم خداوند را تقدیس کنیم و برکت بدیم. دستهایی که زحمت کشیدن، از فکرش، از خریدش، از آماده کردن، از پختش، زمانی که ما استراحت میکردیم، عزیزانی بیدار بودن، داشتن زحمت میکشیدن، آماده میکردن، خداوند ایشان را نیز برکت بده. باشه همینطور که خداوند ما را از سفره تو مبارک میکنه، تو سفره‌های ایشان را مبارک کن. خداوند هر پولی که داده شده برای خزینه ها، خداوند تو به زندگیشون چند برابر برگردون و برکت بده. خداوند تو رو شکر میکنیم. خداوند هفته‌ای که در پیش رو داریم، خداوند هفته مبارک، به طور خاص دعا میکنم برای این اپیدمی سرماخوردگی که داره میچرخه و میچرخه و میچرخه. به نام مسیح قدرت شکسته بشه در فرزندان تو. به نام مسیح خداوند آنچه که سر سفره تو میخوریم شفای جسم و جان ما باشه خداوند، و قوت بده به جان ما برای ملکوت تو استفاده کنیم. به نام مسیح هر کسی هر دردی داره و هر مریضی داره، به نام مسیح قدرت شکسته بشه و شالوم و صلح و سلامتی خدا و شفای خدا همچون نان روزانه بر جسم و جان و خواب و وجود زندگی تو جاری بشه. به نام مسیح باشه که تمام قرارها و برنامه‌هایی که در پیش رو داری، در هفته که در پیش داری، خداوند همراه تو باشه. در هر جایی که ملاقات می‌کنی خداوند همراه تو باشه. تخت سلطنت او در خانه شما بنا باشه. باشه که خداوند همراه شما باشه. هفته که در پیش رو داری مبارک باشه و ماهایی که در پیش رو دارید در شالوم خداوند به جلو بره. صلح و سلامتی و آرامی و امنیت و برکت و شفا و قوت و امید و تسلی و ایمان و امید در زندگی شما به فراوانی ریخته شود و بماند. به نام مسیح با شکرگزاری، آمین. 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 خدا را شکر برای وجود شما.